امروز قراره یه غذای ساده، خوشمزه و مقوی درست کنیم با ترکیب عدس، برنج، پیاز کاراملی و اسفناج که بهش میگن مجدره. اول یه پیمانه عدس رو شستم و گذاشتم 1 ساعت خیس بخوره. بعدش ریختم داخل قابلمه با آب جوش و مقداری زیره سبز تا بپزه و مزه‌دار بشه. دو پیمانه برنج رو هم شستم و گذاشتم تا خیس بخوره. مجدره غذای اصیل و سنتی عربی هست که با مواد کم و در کمترین زمان آماده میشه. تا پیاز داره تفت میخوره بریم سراغ اسفناج. 200 گرم اسفناج رو خرد میکنم، نه خیلی درشت نه خیلی ریز، جوری که بافتش داخل غذا دیده بشه. با حرارت کم و صبر پیاز خلالی رو تفت میدیم تا بدون سوختن طلایی و کاراملی بشه. طعم اصلی مجدره از همین پیاز کاراملی هست و باعث خوش طعم شدن برنج و عدس میشه. مقداری از روغن پیاز رو برمیدارم که غذا زیاد چرب نشه. اسفناج رو کوتاه تفت میدم در حدی که آبش کشیده بشه. اسفناج هم طعم مجدره رو ملایم تر میکنه، هم یه تازگی میده که کنار عدس و پیاز خیلی میچسبه. 3 حبه سیر هم له کردم و ریختم روی اسفناج که عطرش در بیاد. این مجدره با اسفناج ثابت میکنه غذاهای ساده اگه درست ترکیب بشن میتونن حسابی غافلگیرت کنن. بعد ادویه ها رو اضافه میکنم که شامل فلفل سیاه، پودر زیره، تفت میدم تا عطرشون به خورد اسفناج بره. ویدیوی قبلی مجدره با رشته درست کردم. لینکش رو این بالا میذارم، دوست داشتین ببینید. عدس پخته شده رو میریزم روی اسفناج و یه تفت کوتاه میدم که طعم‌ها با هم قاطی بشن. بعدش برنج رو اضافه میکنم. نمک غذا رو همینجا اندازه کردم. اگه اینجور آموزش ها رو دوست دارید حتما سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندید. 2 پیمان آب جوش میریزم و یه هم میزنم تا همه مواد یک دست مخلوط بشن. اگه اولین بار ویدیو آشپزی من رو میبینی باید بهت بگم اینجا قرار دوره هم ساده و خوشمزه بپزی. اول با در باز اجازه میدم آب برنج کشیده بشه. بعدش پیاز کاراملی ریختم روش و در قابلمه رو گذاشتم. 45 دقیقه با شعله ملایم زمان میدم تا دم بکشه. به به، اینم از نتیجه این غذای خوشمزه و اقتصادی که با کمترین مواد و در کمترین زمان آماده میشه. واقعا عطر و طعم این غذا غافلگیرم کرد. امیدوارم شما هم درست کنید و کنار عزیزانتون نوش جان کنید. اگه عطر این غذا به دلتون نشست خوشحال میشم ویدیو رو لایک کنید و نظرتون رو برام کامنت کنید. مرسی که همراه هم بودین. تا ویدیوی بعدی دلتون شاد و غذاتون خوش‌طعم.